هیچ وقت منو قضاوت نکن، چون روزهایی که واسه من گذشته حتی تصور کردنش هم برای تو سخت. یادت باشه تا وقتی مثل من بارها و بارها در سکوت گریه نکردی، تا وقتی مثل من شبها رو با حال خراب سپری نکردی، تا وقتی جای من زندگی نکردی، منو قضاوت نکن، چون قضاوت فقط کار خداست، چون تنها کسی که از راز دلم و از حال دلم خبر داره فقط خداست.